فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على رسوله الامین و على آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما عزیزان بیننده در برنامه نیایش و ستایش. یکی دیگر از دعاهایی که باز هم در ضمن دعاهای روایت شده از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در افتتاح نماز یا در آغاز نماز برامون منتقل شده و محدثین انتقال دادن، روایتی هست که امام مسلم میارن از ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها که میگن سألت بأي شيء سئلت بأي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته اذا قام من الليل. رسول الله صلی الله علیه وسلم با چه چیزی نماز خودشون رو آغاز میکردن، با چه دعایی وقتی که برای نماز شب یا تهجد بلند میشدند؟ این سوال رو حضرت عایشه پرسیدن که ایشون این جواب رو دادن. گفتن قالت کان اذا قام من اللیل افتتح صلاته. وقتی که شب بلند می شدن برای نماز شب این دعا رو می خوندن. این دعا هم باز بخشی از یکی از آیات سوره زمر هست که به صورت اقتباسی در ضمن این آغاز این دعا میاد و ابتدا با این اقتباس آیه شروع میشه و انتها با دعا یا نیایش خاتمه پیدا میکنه. مثل دعای قبلی که بخش اولش نیایش بود، ستایش بود با آیاتی از یا الفاظ یا اقتباسی از آیات سوره انعام و انتهاش درش نیایش بود و طلب یا اظهار نیازمندی در زمینه هدایت جستن یا هدایت یافتن به سمت بهترین اخلاق و بهترین رفتار و دور شدن یا پاک شدن از بار گناهان و لغزش ها و اشتباهات. در اینجا هم عیناً یک بخش آغازینی داره این نیایش یا این دعا و یه بخش پایانی داره که بخش آغازینش اقتباس شده از آیه در سوره زمر هست. در اینجا پیامبر میگن که اللهم رب جبریل و میکائیل و اسرافیل. پروردگارا یا رب، اللهم ای پروردگار، یا رب جبریل، پروردگار جبریل و میکائیل و اسرافیل. این سه فرشته که هر کدوم از اینها نقشی رو در قالب عبودیت پروردگار متعال ایفا می کنند. تمام فرشتگان کاملا و مطلق زیر نظر پروردگار متعال اعمال وظیفه می کنند و هیچ عمل کردی به جز عبودیت در ضمن فعالیت های اونها وجود نداره. میکائیل و جبرائیل آورنده وحی الهی یا هدایت الهی برای بشر است. ربوبیت یا مالکیت الله متعال رو نسبت دادن به این فرشتگان که هر کدوم از اینها نقشی داره. اسرافیل در سور میدمه. اینها بیانگر این هست که همه اینها بندگی تو رو دارن میکنن
و همه اینها بر اساس امر و نهی تو انجام وظیفه میکنن و هیچ گونه استقلال ذاتی ندارند. وقتی که استقلال ذاتی ندارند و ربوبیت مال تو هست، در نتیجه برای اونها عبودیتی رو نباید قائل شد. اگر جبریل وحی میاره، در واقع هدایتگر جبریل نیست، هدایتگر الله متعال است. حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم که رساننده وحی هستند بازم هدایتگر نیستند. انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. تو نیستی که هر کسی رو به هدایت میدی، الله متعال است که هدایتگر است. روشنگری در هدایتگری فقط وظیفه هست، وظیفه انبیا هست. روشنگری میکنن یعنی راهنمایی میکنن، اما اینکه به راه حق آوردن و حقیقتی رو به صحنه عمل در فرد معینی کشاندن، این توفیق الله متعال هست. در نتیجه اون چی که به عنوان هدایت به انبیا نسبت داده میشه هدایت ارشاد هست. انک لتهدی الی صراط مستقیم. تو هدایت میدی یعنی راهنمایی میکنی، یعنی ارشاد میکنی به سمت راه مستقیم. نه هدایت توفیق هست، یعنی اینکه تو به راه راست میاری، به راه راست نمیکشونه هیچ نبیی، بلکه راه راست رو نشون میده، ارشاد میکنه. در نتیجه هدایت ارشاد هست. اگر ما هدایت رو به انبیا نسبت بدیم هدایت ارشاد هست. اگر هدایت رو به جبریل نسبت بدیم هدایت ارشاد هست، چون جبریل میاره برای پیامبر و پیامبر صلی الله علیه و سلم رو راهنمایی میکنه. اما توفیق مال پروردگار متعال هست. هدایت عملی، هدایت تطبیقی، هدایت توفیقی مال ذات رب ذوالجلال هست. فاطر السماوات والارض، ای خالق آسمان ها و زمین. فاطر و خالق تفاوتش این هست که خالق بیانگر قدر و حساب مخلوق رو میکنه. یعنی خالق وقتی میگیم یعنی اینکه با هر چیزی رو با حساب و کتاب خلق کرده. فاطر یعنی برای هر موجودی یک طبیعت، یک ویژگی خاص گذاشته. فطرت هم از اینجا گرفته میشه، یعنی ایجاد کننده ای که هر چیز رو با یک ویژگی خاص ایجاد کرد و هر چیزی رو با یک حساب و کتاب خاص ایجاد کرد. وقتی خالق میگیم اشاره میکنیم به اون حساب و کتاب دقیقی که هر چیزی در ذات خودش الله متعال براش گذاشته، و وقتی که فاطر میگیم ویژگی های درونی که هر موجودی در درونش الله متعال قرار داده. فاطر السماوات والارض عالم الغیب و الشهاده. آسمان ها و زمین رو تو با ویژگی های خاصی آفریدی و تمام آشکار و پنهان رو تو اطلاع داری. عالم الغیب و الشهاده. وقتی که موجودی رو الله متعال ایجاد کرد، فطرت اون رو هم اون پدید آورد. از تمام اون چه که نیاز داره و از تمام اون چه که آشکار و پنهان در درون و بیرون این موجود هست اطلاع داره. در نتیجه در تمام اون چه که انسان یا موجودات در اختلاف میشن، او هست که میتونه حکم فصل رو بده. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. تو هستی که حکم میدی، فیصله میکنی در بین بندگان خودت در اون چه که در زمینه‌هایی که اونها با هم اختلاف میکنند. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. گذشته و آینده، در هر حال تو هستی که حکم فیصل رو میدی. هر انسانی، هر موجودی یک حد معینی از علم و دانش رو داره و یک حد معینی از قدرت دید و قدرت در ادراک رو داره. به هر اندازه که ما بخوایم حقیقت رو دریابیم، به طور نسبی خواهیم تونست حقیقت رو بشناسیم. تنها موجودی که میتونه ابتدا و انتهای حقایق رو
برامون بیان بکنه و برامون بگه الله یکتا هست. در هر چیزی که با هم اختلاف میکنیم، خیلی مسائل هست، مسائل مختلفی هست که ما در زندگی روزمره دچار اختلاف بشیم، دچار بحث و گفتگو میشیم. دقت کنید در نشست ساده‌ای که شما با دوست رفیق خودتون دارید، در خانواده خودتون دارید، خیلی موقع هست که بین دو تا خواهر و برادر، پدر و مادر، فرزند و پدر، فرزند و مادر، قوم و خویش بحث میشه. هر کسی میخواد بگه که اون چی که من میگم درست است. ولی باید این باور رو داشته باشیم که درست مطلق اون چیزی هست که از جانب الله متعال برای انسان توفیق به دست بیاد. در نتیجه وقتی ما این دعا رو میخونیم از دل، اونم در نیمه های شب، اونم در ابتداء نماز، در واقع از او کمک میخواییم که در این چنین مواردی ما رو توفیق بده که بتونیم حقیقت رو بشناسیم و حقیقت رو به زبان بیاریم و برای حقیقت موضع درست رو بگیریم، از ما چیزی پنهان نمونه. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون اهدنا لما اختلف فیه من الحق باذنک. اون چه که در ارتباط با حقیقت اختلاف میشه، با اذن خودت، با اراده خودت، با امر خودت، با حکم خودت ما رو هدایت بده. انک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم. تو هستی که اون کسی رو که بخوای به راه درست هدایت میدی. انک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم. این دعا در واقع برامون پیام بسیار مهمی داره، بلکه پیام ها داره. اولین پیام این هست که ما در هر حال، در هر موقعیت خودمون رو نیازمند به هدایت بدونیم. نه به فکر خودمون، نه به تیزهوشی و تیزبینی خودمون، نه به تحلیل و تفسیر عقلی خودمون، نه به حافظه و قدرت علمی خودمون ببالیم. هرچی بدونیم باز فوق کل ذی علم علیم. هرچی کسب بکنیم از علم باز هم فوق کل ذی علم علیم. برتر، بالاتر، عالمتر از همه اون هست. خیلی از مطالب هست که بر ما پوشیده میمونه. عالم الغیب و شهاده فقط او هست. ریزبینی ها و حقیقت بینی های مطلق در دست او هست. ما دچار احساسات میشیم، دچار عواطف میشیم، از زاویه‌ای میبینیم زاویه‌ای رو فراموش میکنیم. مطلبی به ذهنمون میرسه، مطلبی از ذهنمون فوت میشه و ده ها موضوعی که به عنوان آفت و به عنوان نقص یا به عنوان ضعف بشری در ما وجود داره. در نتیجه از دل خودمون در نیمه های شب، اون هم در ابتدای نمازهای خودمون، این دعا رو بکنیم، این متن رو به زبون بیاریم. اللهم رب جبریل میکائیل و اسرافیل. پروردگارا رب جبریل، میکائیل و اسرافیل، فاطر السماوات والارض، ایجاد کننده با ویژگی های خاص تمام آسمان ها و زمین، هر موجودی، هر ستاره‌ای، هر کهکشانی، هر مخلوقی از ریزترین مخلوقاتی که در زمین وجود دارند تا بزرگترین کهکشان ها، همه اینها رو تو آفریدی و به هر کدوم از اینها ویژگی های خاص مستقل رو تو عطا کردی. عالم الغیب و شهادت، تو هستی، اطلاع داری بر پنهان و آشکار همه این موجودات. هیچ چیزی از تو پنهان نیست، هیچ چیزی از تو مخفی نیست. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. بندگان تو در زمینه‌های مختلف با هم اختلاف میکنند، اختلافات متعددی پیش میاد،
اختلافات خانوادگی هست، اختلافات فکری و اعتقادی هست، اختلافات فقهی هست، اختلافات سلیقه‌ای هست، اختلافات بینش و دیدگاه هست، اختلافات در زمینه‌های مختلف در زندگی روزمره خلائق پیش میاد. حقیقت رو تو میدونی، واقعیت رو تو میدونی، اسرار درون موجودات رو تو اطلاع داری. هیچ چیزی از تو پنهان نیست. حکمی که تو هم میدی در واقع فیصل هست. در آخرت هم تو حکم میدی، در دنیا هم حکم تو هست که در واقع عدالت هست، حقیقت هست. در نتیجه در این دنیا قبل از اینکه به حکم فیصله آخرت برسیم و روز پاداش بیاد، ما رو به اون حقیقتی که باید مطلع بشیم ما رو اطلاع بکن و ما رو به سمت او هدایت بده. اهدنا لما اختلف فیه من الحق باذنک، با اراده خودت، با اذن خودت، با امر خودت، با حکم خودت، با مشیت خودت، ما رو به اون چیزی که از حقیقت دوچار اختلاف میشیم ما رو هدایت بفرما، ما رو راهنمایی بکن، به ما توفیق به عمل کردن به اون بده. اینک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم، تو هستی که هر کسی رو که بخوای به راه راست هدایت میدی. خیلی موارد هست که با هم اختلاف میکنیم، اختلافات شاید خیلی به جاهای تنگ و تاریک هم کشیده بشه. موقعی که اختلاف ایجاد میشه آنچنان بر ما احساسات غالب میاد و گاهی هم دشمنی ها بر ما چیره میشه که اصلا نمیخوایم که فکر کنیم که حقیقت کجا هست. شاید هزینه های بسیار زیادی هم بکنیم برای اینکه وکیلی رو بگیریم که ما رو به عنوان حق و حقیقت و ادعای ما رو به اثبات برسونه. پیامبر صلی الله علیه و آله یه روز دم در خونهشون دیدن که دو نفر با هم بگو مگو دارن، میان بیرون میبینن اختلاف بینشون اختلاف هست، اختلاف سر یک مالی هست. پیامبر صلی الله علیه و آله قبل از اینکه حکم بدن بهشون میگن که بدونید که من بشری هستم مثل شما، اگر حکمی دادم که خلاف حقیقت باشه در واقع بخشی از آتش جهنم رو برای برادر مسلمان فیصله کردم. مواظب باشید که حق کسی رو پایمان نکنید، زیر پا نذارید و همیشه این دعا رو بکنید اهدنا لما اختلف فیه من الحق باذنک انک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.